آیا می‌دانستین در طول تاریخ بارها تلاش کردند تا قبر مبارک پیامبر خدا را نبش کنند و پیکر مطهر ایشون رو بدزدند؟ دشمنان اسلام خیال می‌کردند با این کار میتونن دین خدا رو خاموش کنند. اما هر بار دست قدرت الهی نازل شد و نقشه‌هاشون رو برباد داد. امروز با هم به سفری در دل تاریخ میریم. سفری پر از توطئه، معجزه و حفاظت الهی از رسول اکرم. نخستین توطئه در اوایل قرن پنجم هجری رخ داد. حاکم مصر معروف به الحاکم به امرالله به فکر افتاد که اگر پیکر پیامبر به مصر منتقل بشه، مردم برای زیارت به اونجا میان و مصر رونق میگیره. اون فرمان داد قبر پیامبر رو بشکافن و مأموری به نام ابوالفتوح رو روانه مدینه کرد. وقتی مردم مدینه از ماجرا باخبر شدند، قاری قرآن آیه 13 سوره توبه را تلاوت کرد. گروهی که پیمانهای خود را شکستند و عزمشان را بر بیرون کردن پیامبر از وطنش جزم کردند و هم آنان بودند که نخستین بار با شما جنگیدند، آیا از آنان می‌ترسید؟ در صورتی که اگر مؤمن هستید، خداوند سزاوارتر است که از او بترسید. مردم یک صدا برخاستند و نزدیک بود مهاجمان را نابود کنند. همون لحظه تندبادی عظیم وزید، زمین لرزید و بسیاری از سپاهیان نابکار هلاک شدند. ابوالفتوح با وحشت گفت: خدا سزاوارتر است که از او پروا کنیم، و نقشه شوم آنها برباد رفت. اما این پایان ماجرا نبود. دومین توطئه. حاکم بار دیگر تلاش کرد. مامورانش در خونه‌ای نزدیک مسجد النبی اقامت کردند و شبانه شروع به حفر تونل کردند تا به قبر مطهر برسند. اما ناگهان ندای آسمانی در مدینه پیچید: ای مردم، قبر پیامبرتان را میکنند. مردم مدینه به سرعت آنان را یافتند و به سزای عملشان رساندند. یک بار دیگه خداوند وعده‌اش رو محقق ساخت. توطئه سوم. در قرن ششم هجری، در اوج جنگ‌های صلیبی، گروهی از مسیحیان اندلس نقشه‌ای دقیق برای ربودن پیکر پیامبر کشیدند. دو مرد موبور، به ظاهر حاجی، به مدینه اومدن و در خانه‌ای نزدیک قبر شریف ساکن شدند. شبها تونل می‌کندن و روزها خاک رو پنهانی در قبرستان بقیع می‌ریختند. اما سلطان نورالدین، پادشاهی عابد و بیدار، 3 شب پیاپی خواب دید که پیامبر خدا به او فرمودند: ای محمود، مرا از این دو مرد نجات بده. نورالدین بیدرنگ به مدینه آمد. همه مردم را فراخواند و نامشان را نوشتند. فقط 2 نفر حاضر نشدند سهم خود را از صدقات سلطان بگیرند، همان 2 مرد ناشناس. وقتی خانه‌شان بازرسی شد، حقیقت آشکار شد: تونلی مخوف تا نزدیکی حجره پیامبر. آن 2 سرانجام اعتراف کردند که مسیحی‌اند و از سوی فرمانروای مغرب مأمور شدند. سلطان نورالدین فرمان داد همانجا در کنار روضه شریف اعدامشان کنند و برای همیشه خطرشان پایان یابد. پس از این حادثه او دستور داد تا دور حجره شریف دیواره‌ای از سنگ و سرب مذاب بسازند، استوار و شکست ناپذیر. از آن زمان تا کنون قبر مطهر رسول خدا محفوظ مانده است. اما دشمنی پایان نداشت. توطئه چهارم. آیا می‌دونستین حتی در دریا هم دشمنان اسلام توطئه کردند تا به پیکر پیامبر خدا دست درازی کنند؟ این بار نقشه شوم از دل شام و سرزمین‌های مسیحی آغاز شد. ابن جبیر، یکی از بزرگترین سفرنامه‌نویس‌های مسلمان، تو سفرنامه معروفش نقل کرده: من روز شنبه 27 ذی‌قعده سال 578 هجری وارد شهر اسکندریه شدم. همون روز با یه صحنه عجیب روبرو شدم. جمعیت زیادی توی شهر جمع شده بودن، صداهای بوق و کرنا به گوش می رسید و اسیرهایی رو وارد شهر می کردن. اسیرهایی که رومی بودن و با وضعی تحقیرآمیز برخلاف جهت حرکت روی شترها نشونده بودنشون. طبیعیه کنجکاو بشی. ابن جبیر هم مثل هر کسی میپرسه: اینا کی هستن؟ داستان چیه؟
ماجرا از این قرار بود: گروهی از مسیحیان شام با همکاری برخی اعراب مزدور کشتی‌هایی ساختند و در دریای سرخ به راهزنی پرداختند. در منطقه‌ای به نام نعم 16 کشتی را به آتش کشیدند. به کاروانی بزرگ که از قوس به سمت ایزاب می‌رفت یورش بردند. همه اهل کاروان رو قتل عام کردند. 2 کشتی تجار یمن رو هم غارت کردند. حتی آذوقه و خوراکی‌های بسیاری از حجاج رو در ساحل آتش زدند. فجایعی آفریدند که کمتر کسی در تاریخ شنیده بود. اما فجیع‌ترین و وحشتناکترین بخش نقششون تازه اینجا شروع میشه. اونا تصمیم گرفته بودن به مدینه منوره حمله کنن و پیکر مطهر پیامبر اعظم رو از قبر شریف بیرون بیارن و با خودشون ببرن. اما خداوند متعال همانگونه که وعده داده بود پیامبر خیش را در پناه گرفت. در حالی که تنها 1 روز تا مدینه فاصله داشتند، ناگهان فرماندهی شجاع به نام لولو با سپاهی از جانب مصر و اسکندریه بر آنان تاخت. با فاصله زیاد تصور رسیدن به آن دشمن محال بود، اما دست قدرت الهی راه‌ها را کوتاه ساخت. سپاه اسلام در زمانی شگفت‌انگیز خود را به دشمن رساند. همه را به اسارت گرفت و نقشه شومشان را نقشه بر آب کرد. همه شوم به اسارت افتادند. بعد هم هر دسته رو به شهری فرستادند تا به سزای کار ننگینشون برسند. و اینطوری بود که خداوند متعال با قدرت و حکمت خودش مدینه و قبر شریف پیامبر را از این توطئه نجات داد. این روایت‌ها یادآور آن است که خداوند همیشه دین و پیامبرش را پاس داشته است. اگر این داستان برایت شگفت‌انگیز بود، کانال رو سابسکرایب کن، لایک کن و برای دوستات بفرست.